توی ریپون، اون شهر قدیمی و آروم، کریسمس که میشد آسمون همیشه خاکستری بود. مه می نشست رو بوم خونه ها و چراغات و تاریکی می درخشیدن. یه حس خاصی تو هوا پخش می شد. انگار زمان کنتر می گذشت. ریپون همیشه پر از توریست بود، مخصوصاً کریسمس. برایانم اومده بود یه دل سیر توی هوای مه‌آلودش بچرخه و حالا هوای قدیمی و نفس بکشه. یه اتاق ساده و دنج توی یه هتل گرفت. فقط یه تخت و یه پنجره نیمه باز و سکوتی که میچسبید به دل شب. برایان راضی به نظر میرسید. دیوارای رنگ پریده و تختی با پتوی پشمی قدیمی و پنجره نیمه باز که هوای خنک شب کریسمس و آروم میفرستاد داخل اتاق. برایان رفت کنار پنجره. اون بیرون یک کوچه خلوت بود با ساختمونی روبروش که پنجره هاش یکی یکی خاموش بودن و سوت و کور. برایان رفت روی تخت و یکم توی گوشیش چرخید. بعد چشماش گرم شد و خوابش برد. بیرون شب آرومی به نظر می رسید و ماه درست وسط آسمون مثل یه چراغ تنها بود. صدای یه موسیقی ملایم از دور می اومد. رفت کنار پنجره. اون ور کوچه تنها چراغ روشن ساختمون روبرو چشمک می زد. پشت شیشه بخار گرفته سایه دختری آروم می رقصید. با خودش گفت آخه این دیگه چه وقت آهنگ و رقصه؟ نصف شب آخه. فردا شب بی هوا راه افتاد توی خیابونای خالی شهر. نه مقصدی داشت و نه حوصله‌ای. فقط میخواست بره و توی حال خودش بود. یه دفعه حس کرد یکی داره نگاش میکنه. یه حس سنگین و حس یک کسی که داره پنهونی نگاش میکنه. آروم برگشت. هیچکی نبود. ولی دلش میگفت یکی هست. رفت توی اتاق مسافرخونه و نشست سر میز شام. یه دفعه صدای خشخشی از پنجره اومد. قاشق توی دستش لرزید و گوش تیز کرد. آروم قدم برداشت سمت پنجره. پرده رو کنار زد. اونجا پشت پنجره همون دختر همسایه یه لبخند زد و دست تکون داد برای برایان. برایان هم یه لحظه مکث کرد. بعد لبخند زد و اونم دست تکون داد. یه لحظه ساده ولی انگار دنیا همونجا وایساد. برایان خشکش زده بود. یه لحظه همه چی متوقف شد. فقط اون بود و لبخند اون دختره. دختره یه بار دیگه دست تکون داد. لبخندش هنوز رو لباش بود و آروم رفت. اما برایان باز تنها موند. با یه دل گرفته و یه پنجره بی لبخند. اون شب توی سکوت چشماشو بست و خوابش برد. فرداش برایان توی کوچه پس کوچه های قدیمی قدم زد. کلیساهای قرون وسطا رو دید. با اون پنجره های رنگی و دیواره سنگی. یه جایی وسط یه حیاط سنگفرش حوضی بود. کنارش یه پیرمردی نشسته بود که به آب خیره شده بود. یه سکه بده پسر جون. بندازم تو آب و طالع تو برات بگم. لبخندش مرموز بود. مثل کسی که یه چیزایی میدونه که بقیه نمیدونن. برایان بدون اینکه چیزی بگه دست کرد توی جیبش و یه سکه در آورد. با کنجکاوی دادش به پیرمرد و منتظر شد ببینه چی میخواد بگه.
پیرمرد سکه رو گرفت و آروم و با دقت انداختش توی آب. پیرمرد سرش رو بلند کرد و نگاهش جدی شد. گفت طالعت خیلی نحسه پسر. برو از اینجا برو و دیگه بر نگرد. برایان گیج شده بود. انگار یه سطل آب یخ ریخته بودن رو سرش. چیزی نگفت. فقط سرش رو انداخت پایین و آروم راه افتاد سمت مسافرخونه. توی راه یه چهره آشنا دید. قلبش یه لحظه تندتر زد. اون دختر همسایه بود. با یه دسته گل توی دستش آروم قدم میزد سمت خونش. برایان مکسی کرد و با لبخند رفت جلو و گفت سلام. دختره برگشت و چشم توی چشم شدن. یه لحظه ایستاده ولی پر از حرف ناگفته. دختر همسایه لبخندی زد و از دست گلش یه شاخه جدا کرد و آروم گرفت سمت برایان. برایان با تعجب و یه ذره خجالت گل رو گرفت و هیچی نگفتن. ولی اون گل پر از حرف بود. برایان آروم گل رو بو کرد. عطرش شیرین و آشنا بود. چشم از دختره بر نداشت تا وقتی که توی کوچه پیچید و از نگاهش ناپدید شد. شب ذهنش پر از فکر اون دختره بود. رفت کنار پنجره شاید دوباره ببیندش. اما پنجره روبروش خاموش بود. هیچکی اونجا نبود. توی خواب بود که یه صدای آشنا پیچید توی اتاق. همون آهنگ قدیمی، همونی که یه بار از پنجره روبروش شنیده بود. چشاش باز شد. قلبش تون میزد. رفت کنار پنجره تا اونو ببینه. اما پشت پنجره سایه اون دختر بود. کنارش هم یه مردی بود که کلاه سرش بود. برایان خشکش زد و دلش آتیش گرفت. چند دقیقه گذشت. چراغ دوباره روشن شد. دختره بی صدا وسط اتاق شروع کرد به رقصیدن. انگار فقط خودش بود و اون آهنگ. فردا شب تنها توی خیابون نگاهش افتاد به خنده های دور و برش. با خودش گفت کاش منم تنها نیومده بودم. برگشت سمت اتاق که دید دختر همسایه توی راهرو وایساده. لبخند زد و گفت منم تنهام. بیا با هم کریسمس رو بگذرونیم. برایان سری تکون داد. لبخند محوی زد و دنبالش راه افتاد. شام امشب فرق داشت. سر میز بی صدا زل زده بودن به هم دیگه. هیجان تو نگاهشون موج میزد. اما بغل کردن. دختر همسایه لبخند زد و بعد یه گاز 2 تا 3 تا. برایان افتاد. نشست آروم و بی صدا و اون یه خونشان بود. گرسنه و بیرحم و بی احساس. آهنگ مخصوصش پخش شد. همون آهنگ لعنتی که همیشه باهاش میرقصید. شروع کرد به چرخیدن وسط اتاق. انگار صحنه مال خودش بود.